خانه پارسی داستان کیخسرو پسر سیابوش فرار از توران رسیدن به پادشاهی لشکر فرستادن به توران به انتقام خون پدر از شاهنامه فردوسی تنظیم و اجرا بهمن فرسی موسیقی فرنوش بهزاد تاخت تا مرز توران رسید هران کس که در راه تنها بدید زبان را به ترکی بیاراستی ز خسرو از وی نشان خواستی چو گفتی ندارم ز شاهاگهی تنش را ز جان زود کردی تهی بدان تا نداند کسی راز او همان نشنود نام و آواز او به توران همی رفت چون بیهوشان مگر یا بد از شاه جایی نشان چنین تا برآمد بر این هفت سال میان سوده از تیغ و بند دوال خورش گور و پوشش هم از چرم گور گیا خوردن باره و آب شور همی گشت گرد بیابان و کوه به رنج و به سختی و دور از گروه تا آنکه گیو روزی خسته و در به بیشه میرسد مغزاری خورم در آن است و زمین سبز و چشمه پر آب اما گیو دوژم است و دل پر غم از اسب فرود می آید بر زمین می گسترد و با خود اندیشه می کند که مانا که دیو پلید بر پهلوان بود که آن خواب دید زکی خسروی در نبینم نشان چه دارم همی خیشتن را کشان همانا که خسرو ز مادر نزاد وگر زاد دادش زمانه به باد در این هنگام چشمه ای تابان در دور دست میبیند و بر کنار چشمه جوانی رایت بخردی و بر چهره او فره ایزدی به دل میگوید این به جز شاه نیست چون این چهره جز در خور گاه نیست پیاده به دو تیز بنهاد روی چو تنگن در آمد گوه شاه جوی گره سوست شد بر در رنج او پدید آن نامور گنج او چو که خسرو از چشمه او را بدید بخندید و شادان دلش بردمید به دل گفت این گرد جز گیو نیست بدین مرز خود زین نشان نیو نیست مرا کرد خواهد همی خواستار به ایران برد تا کند شهریار چو آمد برش گیو بردش نماز به دو گفت ای نامور سرفراز برانم که پور سیاوش توی ز تخم کیانی و کیخسروی چون این داد پاسخ و را شهریار که تو گیو گودرزی ای نام دار به دو گفت گیو ای سر راستان ز گودرز با تو که زد داستان ز گشواد و گیوت که داد آگهی که با خرمی بادی و فرهی به دو گفت کی خسرو ای شیر مرد مرا مادر این از پدر یاد کرد همی گفت با نام ور مادرم که زیدر چه آید ز بد بر سرم به دانگه که گردد جهاندار نیو ز ایران بیاید سرفراز گیو مرو را سوی تخت ایران برد بر نامداران و شیران برد به دو گفت گیو ای سر سرکشان ز فر بزرگی چه داری نشان برهنه تن خیش بنمود شاه نگه کرد گیوان نشان سیاه که میراس بود از گه کیقباد درستی بدان بود کیان را نژاد چو گیوان نشان دید بردش نماز همی ریخت آب و همی گفت راز گرفتش به بر شهریار زمین ز شادی بر او برگرفت آفرین از ایران بپرسید و از تخت و گاه ز گودرز و از رستم نیکخواه به دو گفت گیو ای جهاندار کی سرفراز و بیدار و فرخنده پی جهاندار دارنده خوب و زشت مرا گر نمودی سراسر بهشت نبودی دل من بدین خورمی که روی تو دیدم به توران زمین که خسرو بر اسب گیو می نشیند پهلوان پیشا پیش شاه پیاده تا به گرد می رسند آنجا فریگیس را نیز با خود همراه می کنند فریگیس از کیخسرو می خواهد به مغزاری در آن نزدیکی برود که آبش خور دد و دام است شبرنگ بهزاد از سیاوش نیز آنجا می آید سیاوش هنگامی که روزگار سپیدش تیره گشت و از جهان دل برید زین و لگام از او برداشت و آزادش کرد اما به گوش اسب گفت فرمان مبرزین سپس باد را همی باش بر کوه و در مغزار چو که خسرو آید تو را خواستار و را بارگی باش و گیتی بکوب ز دشمن به نعلت زمین را بروب که خسرو و گیو به مغزار میروند شبرنگ بهزاد در میان اسپان به آبش خور می آید به دیدن کیخسرو باد سردی از جگر می کشد و پای از جای بر نمی دارد خسرو آرام سوی اسب می رود دست و روی بر چشم اسب می مالد و با درد و اندوه از سیاوش یاد می کند برای آل شبرنگ را تیمار می کند لگام و زین برو می نهد و <applause> چوبن شست بر باره بفشار ران بر ز جایان حیون گران به کردار باد هوا بردمید بپرید و گیو شد ناپدید گیو خیره و قمین نام یزدان بر لب میراند گمان میکند که اهری من به شکل اسب در آمده جان خسرو را در برده و رنج او را که تنها گنج او در جهان است بر باد داده است اما لختی بعد که خسرو انان اسب را میکشد و شبرنگ می ایستد گیو نزد شاه میتازد خسرو آنچه را بر دل گیو گذشته با او میگوید و خاطرش را آسوده میکند که شبرنگ او اهریمن نیست به ایوان فریگیس برمیگردند و بنا را بران می نهند که نهانی و بیدرنگ روانه شوند زیرا اگر آگهی به افراسیاب برسد به کردار دیو سپید بر آنان خواهد تاخت و هر را از دم تیغ خواهد گذراند فریگیس گنجی را که در نهان دارد میگشاید و به گیو میگوید هر آنچه میخواهد از گنج او بردارد گیو از میان آن گنج جوشن سیاوش را برمیدارد که سلاح بر آن کارگر نیست و دیگر در و گوهر که پرمایه تر و چندان که برمیتابند از گنج برمیدارند فریگیس نیز ترگی بر سر میگذارد و به کردار باد راه بیابان در پیش می گیرند توران پر از گفتگو می شود که خسرو و فریگیس همراه گیو به ایران روی نهاده اند. خبر به پیران می دازد. سخت غمگین می شود و برخود می لرزد. گلباد و نستیهن گرد را با سیصد سوار ترک بیدرنگ در پی آنان می فرستد. فرمان می دهد که سر گیو را بر نیزه فریگیس را در خاک و کیقسرو شوم را در بند در سوی دیگر داستان فریگیس و فرزند در خوابند و گیو نگهبان و چشم دوخته به راه که گرده سواران آشکار می شود گیو بر می جهد یک تنه به میان سواران توران می تازد از ایشان بیفکند بسیار گیو سطوح آمدندان سواران ز همه خسته و بسته گشتند باز به نزدیک پیران گردن فراز برا شفت پیران به گلباد گفت که چون این شگفتی نشاید نفت چه کردید با گیو خسرو کجاست سخن بر چسان است برگوی راست بدو گفت گلباد که ای پهلوان به پیش تو گر برگشایم زبان که گیوه دلاور به ترکان چه کرد دلت سیر گردد ز دشت نبرد همانا که گوپال بیش از هزار گرفتی ز دست من آن نامدار من آورد رستم بسی دیدم ز جنگاوران نیز بشنیدم به زخمش ندیدم چونین پایدار نه در کوشش و پیچش کارزار همی هر زمان تیز و جوشان بودی به نوی چو پیلی خروشان بودی برا شفت پیران به دو گفت بس که ننگ است از این یاد کردن به کس کنون گیو را ساختی پیل مست میان یلان گشت نام تو پست چو زین یابد افراس یا باگهی بیاندازدان تاج شاهنشهی از آن سوی گیو پر از خون بر و چنگ برسان شیر نزد کیخسرو باز میگردد و میگوید ای شاه دل شاد دار خرد راز اندیش آزاد دار یکی لشکر آمد بر ما به جنگ چو گلباد و نستیهن تیز چنگ چنان بازگشتند آن کس که زیست که بر یال و برشان بباید گریست از او شاد شد خسرو پاکدین ستودش فراوان و کردآفرین بخوردند چیزی کجا یافتند سوی راه بیراه بشتافتند پیران بیدرنگ هزار مرد گزیده جنگی آماده می کند به آنان می گوید شب و روز باید بتازند زیرا که اگر گیو و خسرو به ایران شوند زنان اندر ایران چو شیران شوند خبر حرکت پیران به افراسیاب میرسد پیران و سوارانش میتازند تا به رودی ژرف میرسند فریگیس را در آن سوی رود میبینند که به پاسداری نشسته و گیو و شاه نیز خفته‌اند پهنای رود کم اما جرفاش بسیار است فریگیس دوان نزد خفتگان می رود که برخیزند و بگریزند گیو از آنها میخواهد که او را تنها بگذارند تا یک تنه به لشکر پیران بزند کیخسرو میگوید گوید به هامون مرا رفت باید کنون فشاندن به شمشیر برشید خون گیو اما اصرار دارد که شاه جنگ را فراموش کند زیرا جهان به نام او نیاز دارد میگوید مرا هفتاد و هشت برادر است و جملگی پهلوانند و با از دست رفتن یک برادر گزندی به جایی نمی رسد سرانجام گیو که را به سوی بلندی میفرستد تا نظاره کند خود درع سیاوش را دربر می کند پیش میتازد بر لب رود چون رعد بهاران میغرد و از سالار لشکر هماورد میتلبد چو بشنید پیرانش دشنام داد به دو گفت ای بد رگ دیوزاد کنون خوردنت نوک ژوپین بود برت را کفن چنگ شاهین بود اگر کوه آهن بود یک سوار چون مور آید به گردش هزار کنند این زره بر تنش چاک چاک چو مردار گردد کشندش به خاک به گفت گیو ای سپه دار شیر سزد گر به آب آی دلیر ببینی که از این پرهنر یک سوار چه آید تو را بر سر ای نامدار هزارید و من نامور یک دلیر سر سرکشان اندرارم بزیر به زیر چو بشنید پیران برآورد خشم دلش گشت پرخون و پر آب چشم برانگیخت اسب و بیفشارد رن. به گردن برآورد گرز گران چو کشتی ز دشت اندر آمد به رود همی داد نیکی دهش را درود نکردیچ گیو آزمون را شتاب بدان تا برآمد سپهبد ز آب ز بالا به پستی بپیچید گیو گریزان همی شد ز سالار نیو چو از آب و از لشکرش دور کرد به زین اندر افکند گرز نبرد گریزان از آن پهلوان بلند ز فتراک بگشاد پیچان کمند هماورد با گیو نزدیک شد جهان چون شب تیره تاریک شد به پیچید گیو سرفراز یال کمندن در افکند و کردش دوال سر پهلوان اندر آمد به بند ززین زین برگرفتش به خم کمند پیاده به پیش اندر افکند خار به وردش دمان تا لب رود بار بی بر خاک و دستش ببست سلیحش بپوشید و خود برنشست درفشش گرفته به چنگن درون بشد بشد لب آب گلزریون چو ترکان درفش سپهدار خیش بدیدند رفتند ناچار پیش جهان دید در آمد به آب چو کشتی که از باد گیرد شتاب برآورد گرز گران را بکفت سپه ماند از کار او در شگفت به شمشیر و با نیزه سرگرای همی کشت از ایشان یل رهنمای از افکنده شد روی هامون چکوه ز یک تن شدندان دلیران ستو چو لشکر هزیمت شد از پیش گیو چنان لشکری گشن و مردان نیو چنان خیره برگشت و بگذاشت آب که گفتی ندیده است لشکر بخواب دمان تا به نزدیک پیران رسید همی خواست از تن سرشا برید ابرشاه پیران گرفت آفرین خروشان ببوسید روی زمین همی گفت ای شاه دانش پژوه چو خورشید تابان میان گروه تو دانسته ای درد و تیمار من ز بهر تو با شاه پیکار من سزد گر من از چنگ این اژدها به بخت و به فر تو یابم رها به کیخسرو اندر نگه کرد گیو بدان تا چه دهد شاه نیو فریگیس را دید دید پراب زبان پرز نفرین افراسیاب به گیوان زمان گفت ای سرفراز کشیدی بسی رنج راه دراز چناندان که این پیر سر پهلوان خردمند و رادست و روشن روان پس از داور دادگر رهنمون بدان کو رهانید ما راز خون به دو گفت گیو ای سر بانوان انو شهروان باش تا جاودان یکی سخت سوگند خوردم به ما به تاج و به تخت شه نیکخا که گر دست یابم برو روز کین کنم ارقوانی ز خونش زمین به دو گفت کیخوسرو ای شیر فش زبان را ز سوگند یزدان مکش کنونش به سوگند گستاخ کن به خنجر ورا گوش سوراخ کن چو از خنجرت خون چکت بر زمین هم از مهر یاد آیدت همزکین بشد گیو و گوشش به خنجر بسوفت ز سوگند برتر درشتی نگفت سپس پیران از خسرو میخواهد که اسبش را نیز به او پس بدهند گیو میگوید پس از بستن دستهای پیران به بند دراز اسبش را به او میدهد اما بهای اسب آن است که پیران سوگند بخورد جز گلشهر که مهتر بانوان اوست هیچ کس دست او را نگشاید پیران سوگند میخورد دست بسته بر بارش می نشیند و رو به توران می رود. چو از لشکر آگه شد افراسیاب بر او تیره شد تابش آفتاب بزد کوس و نای و سپه برنشاند ز ایوان به کردار آتش براند دو منزل یکی کرد و آمد دوان همی تاخت برسان تیر از کمان یا بیاورد لشکر بر آن رزمگاه که آورد گلباد بود با سپاه همه مرز لشکر پراکنده دید به هر جای بر مردم افکنده دید افراسیاب میپرسد این پهلوان که بوده و با سپاهش چگونه از ایران به این سو گذشته که هیچ کس از آن خبر نیافته است سپهروم از گردان توران به او میگوید که سپاه و لشکری در کار نبوده تنها گیو گودرز بوده و سپاه توران تنها به دست یک تن تارمار شده سپس نیز گیو و فریگیس و کیخسرو روانه ایران شدهاند. سپه بد چو گفت سپه روم شنید سپاهی ز پیشندر آمد پدید سپه دار پیران به پیشندرون سر و روی و یالش همه پرزخون ورادید برزین ببسته چو سنگ دو دست از پس پشت با پالهنگ افراسیاب میپرسد و پیران سراپا داستان برخورد باگیو را حکایت می کند ها با مغز پرباد دیده از بسیاری خشم جوشان سوگند می خورد که گر گیو و کیخسرو دیو دیزاد شوند ابر قرنده گر تیز باد فرود آورم شان ز ابر بلند میان چون، ببرم به شمشیر تیز به ماهی دهم تا کند ریز ریز و هومان را فرمان می دهد که تیز به سوی جیهون بشه تابد زیرا که گیو و خسرو اگر از آب بگذرند کوش و جوش تورانیان دیگر سمری نخواهد داشت خود نیز با لشکر از پس هومان به سوی جیهون میراند در آن سوی داستان هم گیو و فریگیس و خسرو به جیهون رسیدند و برای گذشتن از آب شتاب دارند گیو از باجخاه کشتی چابکی سزاوار خسرو میخواهد اما باجخاه به او میگوید آب روان را چه چاکر چه شاه همیگر گذر باید از زود فرستاد باید به کشتی درود گیو ناچار میپذیرد میگوید هرچه میخواهی بگوی و بستان و ما را از آب بگذران باش خواه اما باش نمیخواهد میگوید یا زره خودت را به من بده یا آن اسب سیاه را یا خود کیخسرور و یا پرستارتان یعنی فریگیس را گیو با باجخواه تون می شود که ای گسست خرد اگر برای باج گذشتن از آب شاه شهری را به تو میدادند و یا مادر شاه را کارت به جهان خیلی بالا می گرفت. رنگ بهزاد و زره مرا نیز که حتی معناشان را هم نمیدانی مگر رنگشان را ببینی و اکنون که باج خواهی تو در این رود اینگونه است این درشتی را فراموش مکن تا سزایش را بگیری سپس رو به خسرو میکند و میگوید همچنان که فریدون از اروند رود گذشت و بر تخت مهی است اگر تو نیز کی خسرو هستی از این آب بر تو جز نیکوی نخواهد رسید اگر من یا مادرت هم به آب غرق شدیم سر تو نباید که گزندی بپذیرد زیرا که ز مادر تو بودی مراد جهان که بیکار بود تخت شاهنشهان مرا نیز مادر ز بحر تو زاد از این کار بر دل مکن هیچ یاد به دو گفت که خسرو این است و بس پناه هم به یزدان فریاد رس به آب اندر کند خسرو سیاه چو کشتی همیراند تا باجگاه پس او فریگیس و گیو دلیر نترسد ز جیهون وزن آب شیر چو از رود کردند هر سه گذر نگهبان کشتی شد آسیم سر به یاران چنین گفت اینت شگفت که از این برتر اندیشه نتوان گرفت بهاران و جیهون و آب روان سه جوشنور و اسب و برگستوان بدین جرف دریا چنین بگذرد خردمندش از مردمان نشمارد پشیمان شد از کار و گفتار خیش تبه دید از آن کار بازار خیش بیا راست کشتی به چیزی که داشت زباد هوا بادبان برگذاشت به پوزش برفت از پس شهریار چه آمد به نزدیکی رودبار همه هدیه ها نزد شاه آورید ورید کمان و کمند و کلاه ها ورید به دو گفت گیو ای سگ بیخرد تو گفتی که این آب مردم خورد چونین مایه ور پرهنر شهریار همی از تو کشتی کند خواستار ندادی کنون هدیه تو مباد بود روز کین روزت آید بیاد چونن خار برگشت زو رودبان که جان را همی گفت پدرودمان که آمد به نزدیکی باجگاه همانگه ز توران بیامد سپاه چون نزدیک رود آمد افراسیاب ندیدیچ مردم نکشتی براب یکی بانگ زد تند بر باج خواه که چون یافت این دیو بر آب را چون این داد پاسخ که ای شهریار پدر باجبان بود و من باژدار ندیدم نه, نه هرگز شنیدم چنین که کردی کسی زاب جیهون زمین بهاران و این آب با موج تیز چو اندر شوی نیست راه گریز چونان برگذشتند هر سه سوار تو گفتی هوا داشت چون بر کنار